سلام اصلا نمیخواد بکنیم که. سلام نمیخواد بکنیم، نه آفرین آقا. ولی این عادل آبادتون خیلی خیلی باحال بود، من خیلی حال کردم. من فکر کنم مثلا این یکی از بهترین سفرهای زندگی من بود. حالا جدا از بحث این که مثلا من خواهرمو دیدم، مادرمو دیدم، خیلی حال داد اصلا با هم مسافرت کردیم. یا اینجوری بودم که چقدر نیاز داشتیم با هم دیگه کچاپ کنیم، یه مسافرتی بریم بشینیم با هم حرف بزنیم و اینا. ولی واقعا یه پارت دیگه‌ش هم دیدن شماها و آشنا شدن با شماها. اوف، من که خیلی عشق کردم. یعنی مشتی هستی شام مشتی خودت هستی انگار فوش. و واقعا خیلی بچهای باحال بودین. یعنی من از کلی ازتون یاد گرفتم، اصلا کلی دوستای خوب پیدا کردم. از این خونه به اون خونه، چه ناهارا و شامایی، اوف، همه ماشاءالله آشپز. و دمتون خلاصه خیلی گرم و چه شهر آرومی. خیلی من خیلی برام سواله که چرا مثلا میونه این همه شهرهای بزرگ، یعنی مثلا ما همیشه رفتیم جای تهران، نیویورک، مثلا تورنتو، اینجور جاها رو انتخاب کردیم. چی شد مثلا اومدین یه جایی ادلید که مثلا قبل از اینکه بیام تا اسمش نشده بودم، قسمت جنوبی استرالیاست، چی شد اینجا انتخاب کردین؟ همینجا اتفاقی اصلا نمیدونستیم ادلید چه خبره، که تنها چیزی که از ادلید میدونستیم اون لوسیمی بود، کارتون لوسیمی بود که ولی ادلید یه کیفیتی داره که وقتی میای توش با یه اتفاق میای، ولی وقتی میای یه کیفیاتی داره که خیلی ها، البته برای خیلی ها دوست دارن همینجا بمونن. مهمترین این کیفیات همین آرامش هست. خیلی آرومه و این فرصت رو، این آرامشه به تو میده که به خیلی چیزا فکر کنی دیگه. آره آفرین. و من شهر شلوغ نمی‌کنی. اتفاقی که برای خود منم افتاد همین. یعنی من اصلا یک دلایلی که من دوست داشتم سفر بکنم این بود که، و یه چیزی که خیلی دوست داشتم این بود که من ماشاءالله این قاره استرالیا از نظر تایم زونی با همه جا فاصله داره. یعنی تو از ایران باشی باز تقریبا، حالا با اختلاف چند ساعت، داریم با همه کشورها کار میکنی و اینا. اینجا یه طوری شد که من کلا صبح اصلا همه بچه های اون ور تورنتو که باشون کار میکنم و اینا خالی، خاموش، و حالا البته مجبور بودم 12 شب به بعد کار بکنم. ولی این تو طول روز چون ما افتادیم تو این لوپ معیوب از صبح پا شدن و وصل بودن و آخرش هم دیگه لدر لپتاپ هم باز تو ببندی بازم هنوز وصلی. حالا سری بودم برم اینجا، سری با اون صحبت کنم، سری برم اینور. ولی من اومدم اینجا و این چون تو تورنتو مثلا با صدای آمبولانس و نمیدونم بیو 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 بدو اینا، مثلا من تو اونجا خواب پا میشی تا میای اینجوری صدای گنجشگاهی داره مثلا گوش میکنی، همه دارن میرن سر کار، آسانسور داره میره بالا میره پایین، اینجوری وای نکنه منم باید یه کاری بکنم. یعنی این پیس اتفاقات دنیا، یا بعضی موقع مثلا الان تو این اتفاقات اخیرم که تو ایران افتاده و اینا، اینستاگرام و بعضی موقع مثلا من کلا با دیفالت خودم خیلی سوشیال میدیایی نیستم، به خاطر کارا و فعالیتم میام یه پستی میذارم میرم، دیگه خیلی نمیشینم مثلا استوری نگاه کنم و اسکرول کنم و برم پایین و اینا. یعنی کارهای دیگه دارم میکنم مثلا. ولی این یه احساس چیش میگن، احساس بد که نه، یه احساس غیر مفید بودن، نه مثلا یه کار نمی‌کنی. یه احساس بدی نسبت به این که من با خبرهای ایران خودمو مثلا هنوز سینک نکردم، با خبرهای دنیا سینک نکردم. این پیسه داشت احساس گناهی که من چرا هیچ کاری نمی‌کنم، چرا داشت یک احساس اصلا اینی که در جریانش باشم هم میدونی، یعنی اینکه من خاموش میکردم یه احساس گناهی بهم میداد. وای من الان این خبرا رو نخونم آیا آدمی هستم که کیر نمی‌کنم، با اینکه میدونی کار درستی داری میکنی که نرفتی تو بحر قضیه ها، ولی احساس خوبی بهت نمیده. و کلا حالا این موضوع ایران، بعد حالا از اونورم توی شهر بزرگ زندگی کردن و اینا، کانسیوم شدیم به اصطلاح از این همه اتفاقات پشت سر هم و اینا، و آموزه هامون هم اجازه ریلکس کردن بهمون نمیده، در صورتی که شما اینجا خیلی ریلکس ترین. یعنی من اصلا ریلکسی رو اینجا دیدم و واقعا هم دیدم که منطقیه. یعنی این یکی از مشکلات شهرهای بزرگه فکر کنم اصلا این تیپ زندگی کردن. یه بخشی از این که آدم
این احساسهای گناهو میکنه بابت کارهایی که نمیکنه، اینه که فقط داری خودتو با بقیه مقایسه میکنی دیگه. نگاه میکنی این بغلی دوید رفت، الان فکر میکنی اوه چه خبر میشه، منم برم بدوم. نه اینکه صرفا خودت دوست داری بری بدوی که مثلا به اون هدفی که تو ذهن خودت خیلی دوستش داشتی همیشه برسی. در مورد مسائل ایران هم یا حالا هر گونه اخبار مهمی توی دنیا از این دست، یه بالانسیه دیگه. درسته حالا خیلی وقتا آدم کمکی نمیتونه بکنه، ولی پنبه که نباید بذاره تو گوشش، میتونه بشنوه که چه خبر شده، چی شده. اتفاقات روزانه خیلی سریع اتفاق میفته. یه مقداری هم به هر حال ماها طراحی نشده مغزمون برای اینکه این همه اطلاعات از همه نقاط دنیا بیاد بره تو مغز ما که و روان ما بتونه این مسئله رو هندلش کنه. در نتیجه خب باید به اندازه آدم پیگیری بکنه اخبار رو که در جریان امور قرار بگیره. ولی اینکه مثلا بدونی دیگه در روز چند ساعت این جنس استرس هم هست، نمیدونم جنگ اوکراین، نمیدونم ایران اعدام. زندگی همینه، زندگی همش استرسه. هیچ جای دنیا، هیچ نقطه‌ای روی کره زمین نمیتونی پیدا کنی که زندگیش بدون درد باشه، بدون استرس. همین استرالیاش هم همینطوره. بسیاری از آدم‌ها اینجا مشکلات روانی حاد دارن. یعنی اون اولا من تعجب می‌کردم، گفتم شما دیگه چتونه چرا؟ ولی درده. یکی از یه سوزن خیلی دردش میاد، یکی از زخم دشنه. برای کسی که هیچ وقت هیچ زخم دیگه‌ای تجربه، یه سوزن کوچولو هم درد میاد دیگه. این استرالیایی هم خیلی مشکلات دارن. من ایرانی وقتی میرسم به اینجا نگاه می‌کنم چقدر اینجا آرومه، پس بشینم به زندگی فکر کنم. ولی استرالیایی‌ها خودشون اینجوری نیستن. اینا برای خودشون رت ریس از نوع خودشونو دارن. علت اصلی اینه که جامعهشون اینجاست، پسر خاله هست، پسر دایی هست، همش مسابقه هست. ولی یکی از بچه‌ها داشت میگفتش که مثلا اینجا پدر مادرای استرالیایی رفتن از تلویزیون مثلا شکایت کردن، گفتن آقا اخبار جنگ اوکراین چرا 24 تو تلویزیون ما داره نشون میدی؟ من بچه‌م داره تلویزیون نگاه میکنه، بچه من نیاز نداره که بخواد 24 این اخبار رو ببینه. ما اصلا اومدیم یه قاره دیگه که این داره نبینیم. من آیا وظیفه من هست که هی در جریان امور اخبار دو نفر دیگه داره تو سر کله هم دیگه میزنن؟ وظیفه منم هست اصلا بشینم رو گوش بکنم؟ به نظرم یه مقداری نه اینکه وظیفه باشه، ولی ببین آدم اگر در عالم بیخبری هم سیر بکنه، هیچی ندونه، یه دوستی میگفت که این استرالیایی‌ها خیلی آن تاچدن. خود بنده خود شما خیلی آن تاچدن و خیلی حرف درستیه. کمتر آثار درد میبینی توشون. حالا عرض کردم که یه مقداری به هر حال اینها هم توشون من آدمایی دیدم که دارای دردهای عمیق روانی هستند یا زخم‌های عمیق روانی هستند مثل ماها، یا شاید گاهن سخت‌تر از ماها زخم خوردن. بستگی به زندگی شخصی که پدر مادرش از هم جدا شدن وقتی بچه بوده. هم تو همه جای دنیا درد وجود داره. درد، اینو می‌خواستم بگم که درد جزء لاینفک زندگی اصلا همیشه هست. شما نمیتونی ازش فرار کنی، نمیتونی حذفش کنی. هیچ جا نمیتونی حذفش کنی. تو همین استرالیا هم نمیتونی حذفش کنی. اینم هست. بله بعضیا میرن میگن این اخبار رو نشون ندین، بچه‌های ما نمیدونم گل منگلی میشن. اما خب بالاخره آدم بود یه ذره در جریان امور قرار بگیره، منتها نه اینکه همه عمر و وقت صرف اون بشه. اگر اینکه حالا مثلا شما مشغول فعالیتی هستی برای حمایت از جنبش در ایران، حمایت از مثلا مردم اوکراین، مستقیم درگیری، خب دیگه طبیعتا بیشتر وقت میذاری. اما وقتی شهروند عادی هستی، صبح داری میری سر کارت، در شبانه روز چند ساعت میخوای صرف اوکراین کنی؟ ولی یکی از دلایلش به نظر من، ببین ما الان یکی از موضوعاتی که صبحی داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم و چند نفر هم دیگه پیشمون بودن مثلا داشتیم راجع به موضوع صحبت میکردیم، این داستان این بود که آقا ما الان دقیقاً نمیدونیم چی کار میخوایم بکنیم و برای اینکه بفهمیم چی کار میخوایم بکنیم نیاز داریم یه مقداری ببینیم بقیه چی کار دارن میکنن، دنیا چی کار دارن میکنن. میدونی یعنی این داستان این که مثلا یه مقداری هم این احساس رو داریم که همه چی خیلی داره سریعتر داره پیش میره و وای این ور چه خبری، نه به خاطر اینکه هم داریم نگاه میکنیم به خاطر اینکه دنیای در حال تغییر زیاده. میدونی یعنی مثلا منبع مثل وای این چت جی پی تی ای آی رو نمیدونم شنیدیش راجبش، اون اومده وای من آیا باید خودم رو آپگرید بکنم بدونم دنیا داره به این سمت میره. من دارم مثلا موسیقی کار میکنم و این سافر اومده دارن سافرهای سامپل میکنن آهنگا رو، آیا مثلا میدونی یعنی از این سرعت احساس جاموندنه بهت میده و میترسی دفعه چش تو از اخبار برداری اصلا یهو بیای بیرون
مثلا من شده واقعا، من مثلا شده مثلا با یکی داشتم صحبت میکردم، گفتم آره مثلا رادیو هد داره، اینجوری کی؟ گفتم رادیو هد. بعد اونجوری که نمیشناسم، بعد تو اینجوری که قبول ولی در این حد مثلا پینک فلوید مثلا نشنیدی تا حالا، مثلا 40 سالته 30 سالته مثلا دارم میگم. و بعضی موقع هستی که کدوم هم اصلا آیا درسته، آیا اصلا انقدر درسته که تو آیا درست که دنبال درست و غلطی نیستم، ولی حرفم از اینه که این پیدا کردن این بالانس آرش. اصلا بذار کلا نکته حرفمو بگم دیگه. حرف زدن راجع به این که چی درسته چی غلطه راحته، ولی رول مدل باید دید. یعنی ماها باید دیده باشیم که من از آرش دارم یاد میگیرم آقا مثلا این چجوری باید زندگی کرد، میدونی مثلا آرش هم داره از یکی دیگه یاد میگیره. ولی خب چیکار باید بکنیم؟ یعنی مثلا من نکته اینطوریه این که مثلا این اخباره رو نباید مثلا فالو بکنیم. حالا اخبار یکم موضوعش مشخصه، ولی این پیس دنیا رو ما دست ما هم خیلی نیست پیسشو کم کردن. و احساس حالا من خودم دارم کنترل میکنم این حرفا رو دارم میزنم، من خودم دوستامو دارم میبینم یه مقداری دارم اذیت میشم، یعنی خیلی با اخبار خیلی دارن کانسیوم میشن، خیلی زمانشون خیلی عصبی ان، خیلی استرس شاید دارن راجع به این قضیه. مثلا ماهایی هم که بیرون ایران زندگی میکنیم من احساس میکنم بیشتر از اونایی که داخلن احساس استرسی دارن. یعنی یعنی اینو من دیگه به شخص 1000 بار بچه‌ها شنیدم که بابا مثلا ما چون اخبار رو داریم چپ و راستی استوری به استوری میبینیم، ولی خب برای زندگی هم اونجا جریان داره، میدونی. یعنی ماها یه مقدار خیلی اکستریم هست. دوباره من میدونم الان میگم وای خیلی مثلا یه اکستریم هست، ولی نه دیگه آن هر ثانیه الان تا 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 ولی ما اینو اینجوری داریم میبینیم و اینو ما رو استرسی کرده. و من توی صورت تو، توی لایف استایل تو یه ریلکسی خاصی میبینم، یه به تاقی خاصی میبینم. اینو به دست آوردی؟ این استایلته؟ این اینطوری هستی؟ اینو با نالج این که من اینطوری راهش درسته به دست آوردی؟ اصلا چرا اینجوری؟ اصلا چه جوری هستی؟ راستشو بگم ببین واقعا اینجوری به تاقی نیستم و نمیدونم تو ظاهرم من مشخصه یا نه، ولی اصلا اون آرامشی که به نظر میاد وجود نداره در درون من. در درون نمیتونم بگم در درون هیچ کس نیست، ولی حداقل میتونم بگم که ما همیشه ظاهر رو میبینیم، فکر میکنیم مثلا اونجوری نیست. سعیم اینه که ناآرامی های درونم رو آرام کنم، والا نه به زور با دوشگاه، ولی به هر حال این ناآرومی ها باید آروم بشه از طریق اینکه تو با خودت دیالوگ داشته باشی دیگه. ببین طبیعتاً من الان 40 سالمه و وسط زندگی هم دیگه، حالا مثلا فرض کنیم که آدم 80 سال زندگی کنه، حالا نمیدونی که اون واقعا هیچ کی نمیدونه چقدر، حالا بیا فرض کنیم 80 دقیقاً میت پوینت دیگه وسطه. تو یهو به آن به خودت میای میبینی که این 40 سال خیلی سریع گذشته. یعنی از اون روزی که مثلا رفتم دانشگاه ثبت نام کردم تا الان 22 سال گذشته. چقدر سریع. 22 سال دیگه 62 سالمه و بعدش دیگه چیز زیادی نیست. این داره استرس میده با شدیداً استرس میده. انقدی استرس میده که به تو مجبورت میکنه دیگه، مجبورت میکنه بشینی به یه سری چیزایی تو زندگیت فکر کنی و یه سنگایی رو با خودت وا بکنی دیگه. حالا این آدما بستگی داره دیگه. دو جور آدم داریم. یه جور آدم داریم که فکر میکنه خیلی خب آقا این زندگی موقت است و ما که پس از آن که مردیم به باقی در آسمان ها میرویم. اون اوکی، خوش به حال اون آدمایی که اینجوری فکر میکنن. ولی اونایی که اینجوری فکر نمیکنن مثل من، استرس. ببین این کلاس نیست که مثلا ما بیایم به هم دیگه پوز بدیم بگیم آقا ما اعتقادات مذهبیمون رو کنار گذاشتیم، اوکی چی رو جاش برداشتی؟ جواب این استرس های وسط زندگی رو کی میخواد بده وقتی اونا دیگه نیست، برات دیگه افتاد از ذهنه؟ پس باید تو با یه مسئله خیلی بزرگی خودتو مواجه میکنی که 124,000 تا پیامبر واسش اومده که حلش کنه. آره دیگه، اینا همه راه حل همینه. خب ما اینو گذاشتیم کنار، حالا ما موندیم و این میدلایف کرایسیس و استرس های مختلف. این میدلایف کرایسیس اساساً اینه که آقا من این زندگی کوتاه داره تموم میشه،
من کجام؟ به قول اون بابا میگفت ثقل زمین کجاست، من کجای زمین واسطادم؟ من تکلیفم تو این زندگی چیه؟ تا حالا چیکار کردم؟ و اون موقع است که احساس میکنی وای من عقبم، حالا باید بدوم، تیز روم تا به سواران برسم. نه آقا، غافل میشیم از خیلی چیزهای اساسی زندگی و با اتفاقا همین استرس باعث میشه که بقیه زندگیمون رو هم خراب کنیم. و نه تنها که این مید لایف کرایسیس باعث میشه ما یه دونه اولد ایج کرایسیس هم داشته باشیم. مثلا حالا الان من در 40 سالگی برمیگردم نگاه میکنم میگم که من این راهی رو که اومدم خیلی حال نکردم، ولی حداقل الان فرصتشو دارم که یه فکری، حداقل یه رویا پردازی راجع به بقیه‌اش بکنم. چرا؟ چون الان حالیم شده. ولی اگه 70 سالگی حالیم بشه چی؟ اگه 80 سالم باشه، 75 سالم باشه، یهو دوزاریم بیفته که من هیچ کاری که تو زندگی دوست داشتم رو نکردم، همش بت دیگران رو پرستیدم. خب ولی آرش مثلا من به شخص خودم نگاه میکنم. البته من مثلا یکی از روش‌های من پیاده رویه و من یه بار موضوع رو میبندم. یعنی من دوست دارم به یه سری موضوع فکر کنم. بعد الان خیلی یاد گرفتم که مثلا یه مثال برات بزنم فقط به خاطر اینکه بگم پوینتم چیه. مثلا من خب کلی ضرر و اینا دادم سر داستان کریپتو، استاک مارکت و اینها. یعنی سال گذشته به خاطر مشکلات اقتصادی کل دنیا تقریبا مارکت 70% پایین بود، نمیدونم کریپتو اینا همه پایین بودن، یعنی همه پورتفولیو پایین بود. و من باب مثال مثلا 28 دسامبر که دیگه آخر سال بود، ما گفتیم که آقا ما بریم تمام استاک و کریپتو ها رو بفروشیم به خاطر اینکه اینا رو ثبت بکنیم به عنوان چیز، به عنوان که ما پول از دست دادیم که سال بعد اگر مثلا سودی کردیم بتونیم دیگه تک روش ندیم، بگیم آقا این ما سال پیش ضرر کردیم امسال می‌خوایم تکس ندیم. با علم این که من میدونستم، یعنی مطالعه کردیم خونده بودیم و اینا که آقا کریپتو و اینا توی ماه ژانویه یه بولرانی خواهد داشت، دوباره خواهد رفت بالا. آقا ما فروختیم در کم 28 دسامبر، یعنی تا الان پایین ترین زمان استاک کریپتو بود. ما اون موقع فروختیم، از اون موقع تا الان استاک بالاست، کریپتو هم بالاست. و من فهمیدم که یعنی بعد از یک تجربه پشت سر هم که آقا من استرس اینو داشتم که این بالاست، این بالاست، این بالاست. این مثال یه دونش. یا حتی کارم، من سر کارم خیلی استرس داشتم اخیراً، مخصوصا که ریموت شده بودیم و دیگه تو آفیس نیستی و بچه‌ها رو نمی‌بینی، یکم احساس اوت آف کنترلی می‌کردی. ولی من از این مدت بعد دیگه فهمیدم که آقا استرس داری دمت گرم. یعنی میخوام بگم کی به عمل آدم میرسه. یعنی بعضی موقع این کتابا رو میخونی میفهمی، مثلا میگه استرس نداشته باشیم خوب هم هست، چه بس به به چه عالی. ولی من یه جایی بود دیگه تو کارم استرس دیگه it's not serving me well، دیگه به من کمک که نمیکنه هیچ، باعث شده اون 2 ساعتی هم که داشتم کار میکردم هم دیگه نتونم مثل آدم کار بکنم. یا دیگه داشتم فکر میکردم که آقا تو الان استرس استاک کریپتو تو داری چیکار، مثلا چی فکر کردی استرسشو داری میره بالا میره پایین، ددلاین بذاره آقا تا 28 ژانویه که نمیتونی اصلا ترید بکنی به خاطر اینکه قانون این بود که اگه فروختی همون سهامو نمیتونی تا 28 روز بخری دیگه. بهش فکر نکن دیگه، میدونی. و بعد یهو اینجوریه که دراپ شد، تمام استرس هم دراپ شد. یعنی این که هی داشت بالا پایینم میرفتم دیگه برام مهم نبود، چون گفتم تو که تا 28 روز برات اصلا مهم نیست. بعد تجربه هم میکنیم یا به عقبم که نگاه میکنیم میگی این همه استرس کشیدی چه گلی به سرت زدی حالا مثلا که بله دیگه. این راه دیل کردن میتونه این باشه. یه راه دیگه هم من پیشنهاد میکنم. کلا استرس همینطوری که میگی استرس مخرب جنسش با هیجان یکیه از نظر فیزیکالی تقریبا. آره تقریبا، ولی نه اون آدرنالین چارج، نه سرج آدرنالین، نه کورتیزول مانند استرس مخرب زیاد. این یعنی چی؟ که آره نمیذاره ما کار کنیم، نمیذاره ما تصمیم درست بگیریم، نمیذاره ما توی زندگی من فکر کنم که بر اساس این استرسه میخوام این استرسه رو خاموش کنم، هی میدوام به این سمت، هی میدوام به اون سمت، هی نمیدونم چی کار باید بکنم. یکیش همینه که تو میگی آقا من میرم یه روز پیاده روی میکنم، دفترشو میبندم. آقا من یا میتونم اینو عوضش کنم و حالشو دارم بلندشم عوضش کنم، همتشو دارم بلندشم عوضش کنم، ندارم نمیتونم، از کنترل من خارجه، بی خیال و تموم. این خودش تمرینی میخواد که آدم این اسکیل رو به دست بیاره که دفتر رو ببندم توی یه پیاده روی. و اتفاقا خیلی فکر خوبیه، موقع فکر کردنم راه بره. یه چیز دیگه هم مهمه، اینو من به تجربه خودم به دست آوردم، یعنی هنوز نمیدونم
جوابشو حقیقتا، ولی سوالشو یاد گرفتم، به سوالش رسیدم. سوالش چیه؟ آقا من یه روز صبح اگه از خواب پاشم و هیچ کاری نکنم، هیچ کدوم از مسئولیت هامو انجام ندم، سر کارم نرم، فرض کنیم اصلا اون روز تعطیله و هممون برای خودمون حتی تو روزهای تعطیل هم یه سری برنامه‌های میریزیم. من میخوام آقا امروز بلند شم یک روزی از روزهای این عمر 80 سال 90 سالم و یکیشو میخوام هیچ کاری نکنم. ببین قریب به اتفاق ما ساعت 8 این تصمیم رو بگیریم، ساعت 9 احساس بیهودگی میکنیم، استرس میاد سراغمون، وای من چرا هیچ کاری نمیکنم، من در راستای هدفم میشم، من به کجا دارم نمیرسم. فعل غلط. علت میدونی چیه؟ سوالی که تو ذهن من به وجود اومده، آقا من چرا من کیم؟ بدون اینکه یه مهندس باشم، بدون اینکه یه موزیسین باشم، بدون اینکه نویسنده باشم، بدون اینکه کارمنده، بدون اینکه یه اکاونتنت حسابدار باشم. انگار که ما بدون این کارهایی که داریم میکنیم برای موجودیت خودمون اصلا ارزشی قائل نیستیم. خودمون رو دوست داشتنی نمیدونیم. یعنی من دوست داشتنی ام چرا؟ چون خوب ساز میزنم. من دوست داشتنی ام چرا؟ چون مهندس خوبی ام. من دوست داشتنی ام چرا؟ چون مثلا فلان موفقیت مالی رو به دست آوردم. اگه اونا رو از من بگیری، من دیگه اصلا کیم؟ روبرو شدن با اون خیلی استرس گنده‌ای میده. در نتیجه ما میایم چه استراتژی به کار میبندیم؟ سعی میکنیم حالا توی هر زمینه‌ای که داریم کار میکنیم، فرض میکنیم حتی یه کاریه که ما بر مبنای عشق انتخابش کردیم، حتی اون، حالا بقیهش دیگه تو حدیث مفصل بخوان از این مجمل دیگه، حتی اون کاری که دوست داریم، این باعث میشه که من یه کاری رو خیلی دوست دارم، خودم رو باهاش آیدنتیفای کردم، هویت من شده. یعنی اگه اون کار رو از من بگیری، من تکلیف من با خودم هم روشن نیست. مثلا من یه مهندسی ام، اگه فردا نرم مهندسی نکنم، من کیم؟ من چیم؟ چرا هیچ کاری؟ من آدم بیهوده ایم، من بیفایده ام. که اینا ربط داره. ولی نکته جالبی اشاره کردی. ببین به نظر من 2 تا بحثه. یه دونه این جمله که گفتی بعد از ساعت 8 اگه بشینیم هیچ کاری نکنیم، ساعت 9 احساس بیهودگی میکنیم، یکی از حالت برد شدن و حوصله سر رفتن است. یعنی برد شدی، حوصله‌ات سر رفته. یا مثلا برای من شخصا بیشتر مواقع، من اتفاقا خیلی به این قضیه دیپ میشم، فکر میکنم تو مدیتیت کردن کمکت میکنه دیگه. یعنی یه مقداری اصلا مدیتیت کردن کانسپتش هم همینه. یعنی مثلا ماها بچه‌تر که بودیم میگفتیم برو با مدیتیت چه سوسول بازی‌ها و اینا، ولی بعداً فهمیدیم که آقا یه دقیقه آروم بگیر، یه دقیقه واسا، یه دقیقه به خودت گوش کن، یه دقیقه آقا اصلا دستت درد میکنه، نمیدونم مثلا کتفت درد میکنه، یه دقیقه به خودت گوش کن، ببین دردش چجوریه، درد رو احساس کن، ببین از کجا داره میاد، ببین دردش روشن میشه، خاموش میشه، فلش میکنه، دردش تیزه، استرس داری، یه دقیقه بشین بهش فکر کن. معمولا هم جواب اولت غلطه. یعنی چند بار این سوال 5 تا وایو بپرسی که این استرس از کجا میاد، میری میفهمی واقعا سورسش اصلا از یه سورس جاییه که، ولی خودت با خودت به این جواب میرسی. حتما نمیخواد یه نفرم کمکت بکنه. یعنی خودت بشینی با خودت صحبت بکنی به این جواب میرسی. من توی دنیای الان آرش فکر میکنم مال من استرس جنس، حداقل استرس من از نوع فومو، fear of missing out، به معنای اینکه داری یه چیز رو از دست میدی. یعنی مثلا مال من استرسم اونجوریه وای این کارو نکردم اون کارو نکردم. مال من جنسش اینطوری نیست. جنس مال من اینطوری که من انقدر راجع به لایف و دنیا اکسایتدم، احساس میکنم دارم ویستش میکنم. یعنی اینجوری هم که بریم بیشتر حال کنیم، یعنی از اینکه داری تلفش میکنی، تلف کردنش باعث استرس من شده. نمیدونم این برای چند نفر این حالت رو داره ها. برای خیلی ها دیگه. ببین همین این داستان میل لایف کرایسیس برمیگرده به همین جا. استرس میل لایف که داریم نکنه تلفش کنم، چون تا حالا شو که خیلی حال نکردی دیگه عمدتاً. حالا حتی اگرم حال کرده باشه باز تموم شده. من فکر کنم همین میگم، از همین آفرین. من فکر نکنم، یعنی مثلا حتی بچهای تو ایران که اگر استرس دارن، استرس شرایط اون یه طرف، ولی فکر کنم چیزی که داره اذیتشون میکنه یا اذیتمون میکنه، چون اذیتمون میکنه، چون اصلا ما هم که ایران نیستیم داریم اذیت میشیم، که تمام تایم که میرسیم ایران باشیم هم نیستیم.
میدونی، یا هزار حالت دیگه. این داستان نیست که شرایط فعلی داره، مثلا همین الان نشستی که اذیتت چیزی نمیکنه که، میدونی، و همیشه این طرز تفکر داره اذیتت میکنه. یعنی واقعا بخوای نگاه کنی ببینی تو دنیای فیزیکی سوزن توت نکردن که، میدونی. دقیقاً همینه. مثلا هر چی از اضطراب و استرس و عذاب ما میکشیم از فکر وجود نداره. خیلیاش وجود نداره، بعضیاش وجود داره. مثلا یکی که اومده با چاقو تو خونت دیگه وجود داره. اون کسی که با چاقو میاد تو خونه امر واقعیت رخ داده. وقتی که چیزی رخ نداده غیر واقعیه و فکر ماست. در نتیجه بیشتر استرس های ما، همونطور که افکار، تخیلات، رویاها منشأ لذت هم میتونن باشن، همونها منشأ بسیاری از استرس ها و نگرانی های ما هم هستن. ما مثلا یه تعریفی از خودمون داریم، یه تعریفی از موفقیت داریم، یه تعریفی از مفید بودن داریم، یه تعریفی داریم، یه شرایطی داریم برای خودمون. اینا همه شرایط ماست. وحی منزل یا حقیقت مطلق نیست که. هر آدمی برای خودش یه سری اصولی داره، یه سری تعریف هایی داره و اتفاقا منشأ خیلی از این گرفتاری ها همین تعریف ها و اصول هاست. موقعی که گفتی میخوام آدم اگه بشینه عمیق فکر کنه، هی 4 تا سوال از خودش بکنه، به ریشه اون استرس ها میخوره، واقعا همینه. آدم با راجع به همین اصولی که مطلق پذیرفته، من فکر میکنم آنها دیگه، من اگه فردا صبح بلند نشم مثل برق، مثل همسایم ندوام، پاشنه کفشمو نکشم، ندوام سر کار تا ساعت 12 نیام، نمیدونم چیکار نکنم، مثلا فلان جا عقب میافتم. حالا عقب افتادن از نظر من چیه؟ اینه که حالا مدل ماشینم، مدل ماشین باجناقم مثلا کمتر میشه. میدونیم حالا شاید اینا بیان نشه ها، ولی یه جاهای بعضی از مغزا تو، حالا مثال که میگم رقابت با باجناق زدم، نه ولی بقیه رقابت میگی. بذار من به نتیجه‌ای که رسیدم، این تیپ استرس هایی که من بررسیشون کردم اینا اصلا بعد دوست دارم ببینم. تو چند سالته الان؟ من دقیقاً 40. خب پس تو خب اما جلوترین مسلما واسه کسی که داریم گوش میکنیم و خب مسلما ما خیلی میتونیم یاد بگیریم. تو الان با این قضیه چجوری دیل کردی؟ به موازات این که میدونم رو خودت هم کار کردی، یعنی برای اینکه به اون آرامش برسی رو خود کار کردی. و به نظر من مثلا از دید زاویه این که چجوری اصلا حیف استرس بکشه آدم. خیلی اتفاقا اصلا از همین استرس کشیدن ما استرس کردیم. اصلا خیلی ببین، حالا حیفه. میخواستم برگردم به همین حرفی که زدی، گفتی من استرس دارم از اینکه تلفش کنم، و گفتم همه کسایی که مید لایف کرایسیس هم برمیخورن بخشی از استرسشون همینه. اما نکته خنده‌دار قضیه، حالا خنده‌دار که نمری نمیدونم چی بگم، نکته پیچیده قضیه، پیچ قضیه اینجاست که همین استرس اتفاقا موجب اتلافش میشه. من استرس دارم که تلفش نکنم، اما چون استرس دارم تلفش میکنم. اینه داستان. فقط چاره ای نیست، راه دیگه ای وجود نداره. مثل این میمونه که شما با یه یه سری کشتی حمله کردی به یه جزیره ای، اون فرماندهت کشتیاتو پشت آتیش زده، راه برگشت نداری، باید ببری. تکلیف ما با استرس هم همینه. مید لایف کرایسیس هم همه لایف کرایسیس هم یه استرس مثل استرس های دیگه که ناشی از ترس من از موقت بودن زندگیه. من میترسم از این که قراره بمیرم و من میترسم از این که آقا خب اون جهان آخرت و داستان 124,000 پیغمبر و خدا و اینا هم که همه منتفی، در نتیجه این زندگی چیه؟ ما به دنیا اومدیم و یه چند سبایی زندگی کردیم، حقیقتا اونجوری هم که دلمون می‌خواست حال نکردیم، آخرش فیلم هم که قراره بمیریم. درسته؟ خب این چیز خوشایندی نیست دیگه. و اگه من هر روز به این فکر میکنم، چاره‌ای هم نداره، فکر میکنی، چون هر روزی که بلند میشه حداقل یک بار به این فکر میکنی که اوه یه روز دیگه از اون روزا کم شد، یه روز دیگه به اون ته نزدیکتر میاد دیگه. حالا اگه هر روز نیاد برای بعضیا به مید لایف کرایسیس که میرسی یواش یواش فرکانسش زیاد میشه. ببین من خودم حالا جنس تیپ استرس هایی که من دارم ازش صحبت میکنم برای شخص خود من، حالا من اتفاقا خودم آدمی ریلکسی ام. من اتفاقا بدبختی یکی از استرس اینه که حداقل تو کیس، حالا من ندارم اون قدی استرس، چرا دارم، ولی استرسی که بخواد اذیتم بکنه رو دارم رو خودم خیلی خوبم مثلا. یعنی
ناراحت نیستم چرا چون یواش یواش که دارم روش کار میکنم دارم احساس قوی تر شدن هم میکنم جوری که اوکی داره عین آواتار که یارو میپره رو اژدها دیگه که میگه بفهمش سوارش شو یاد، یعنی اصلا کلا زندگی اصلا داری سعی میکنی زندگی قشنگ انگار سیر و آبه، میدونی، یعنی داری قشنگ یاد میگیری که آبم همش تلاطم داره دیگه، ولی تویی که داری یاد میگیری با تلاطم هی باش بچرخی و آخرم بیفتی رو موج بازی و سوار بازیشی و باش بری. و به نظر من مثال زندگی هم همینطوریه، یعنی قشنگ موجه رو گرفتی، اگه بلد نباشی شطرق این موجه داره بهت میزنه و در دیوار هم بهت میزنه، استرس هم میکنی، آب داره میره تو صورت و سرت داره میره زیر آب، ولی یهو بیای حتی دیدی حتی از جایی که موجه داره میخوره در استفاده میکنی، مومنتوم میگیری، یعنی یه اینجوری میزنی رو موجه میپری بالا، میدونی، و اصلا لذت بخش میشه، هیجان انگیز میشه. ولی ما یاد نگرفتیم چجوری سوار این موجه بشیم، یا اگر هم داریم یاد میگیریم این اینفیشنت یاد گرفتنش یا داره اذیتمون میکنه، یا فکر میکنیم بای د تایم که اینو یاد گرفتیم دیگه it's too late. حالا not necessarily خیلی بگی too late و خیلی دیر شده و اینا، ولی اینا چیزایی که تو ترجیح میدادی تو 10 15 20 سالگی دیگه تایم منیجمنت و صحبت با آدما و اینا رو داشته باشی و بعدش بتونی توی مثلا 30 و 40 دیگه واقعا ازش استفاده کنی دیگه. یعنی ما الان انتظار داریم که ببین، من الان خیلی از آدما رو دارم میبینم که ببین یکی از بیشترین سوالاتی که از من میشه توی حال به واسطه این پادکست، حالا تو دایرکت ها و استوری ها و ریپلای میکنن و ایناست، از اینه که من نمیدونم چی کار باید بکنم، که سوال طبیعیه، ولی پیدا نکردن این جوابه داره با بالا رفتن سنشون مصادف میشه و دارن استرس میکنن و منم واقعا نمیدونم چه جوابی باید بدم از اینکه چی کار باید بکنن. یکی که الان مسیج زده بود که آقا من هم فروش دوست دارم، هم نمیدونم برنامه‌نویسی دوست دارم، هم مدیریت دوست دارم، اصلا نمیدونم چی کار باید بکنم و این داره من استرس میده. استرس من و حتی تو از جنس همه کارهای زیادیه که میخوایم بکنیم ولی نمیدونیم کدومش باید بکنیم. اینم یه نوع استرس عجیبیه. یعنی من دوست دارم ساز بزنم، دوست دارم روی پراجکت های خودم کار بکنم و دنیای استارتاپ چند بار گفتم جذابیتش برام که اتفاقا به تو اجازه چند تا کار میده. یعنی میتونی بری یکم دیزاین تو بکنی، کرم دیزاین تو بخوابونی، یکم بری کرم مارکتینگ و مسیجینگ تو بخوابونی، یکم بری به بهانه تبلیغ ساختن یه آهنگی با یه موسیقیدانی کار کنی، ساوند ترک تبلیغه رو بسازی، یکم میتونی بری با مثلا با پیش صدا پیچه ها کار کنی و اینا. یعنی همه رقمه احساس میکنم تاچ میکردم. اصلا من فهمیدم که مثلا کارگردان، مثلا کتاب جدید تارنتینو اینا اومده بیرون، این چند بعدی بودن است که باعث میشه کارگردان بشن، میدونی. یا مثلا یه بار مهران مدیری حرف خیلی باحالی زد، مثلا یه دوره خواننده شده بود، بعد خیلی بهش توپیده بودن که آقا تو برو همون بازیگری تو بکن، چه کار تو رو چه به خوانندگی و اینا. و حرفشو من خیلی جوابشو من قبول دارم، چون احساس میکنم، احساسش کردم که آقا من دوست دارم از هنرمند دوست دارم بعد دیگه خودم منیفست بکنم. لزوما حتما نمیخوام چون حتما باید توش بهترین باشم و نمره 20 بگیرم اون کارو بکنم. من دوست دارم اون بعدم منیفست بکنم. استرس من از اونجایی میاد که زمان محدود است و تو همه کاری دوست داری بری بکنی. نمیدونم این بد است اصلا یا خوب است، فقط از این که این دنیا زمانش کمه و حالا ما از اکسایتمنت میاد. دقیقاً اون مثالی که زدی با موجا، سوار موجا میشی، مومنتوم موجو میگیری و اینا، خب لذت بخشه، حالت جذابی داره. ما دوست نداریم این بازی زود تموم شه، ولی یکی هم که هنوز سوار موج نشده داره اذیت میشه و میخواد سریع بیاد بیرون. نکته کجاست؟ ببین من معتقدم همه آدم‌های روی زمین، ببین یه سری شرایط بیرونی وجود داره، من و تو خیلی نمیتونیم این شرایط بیرونی رو عوض کنیم. کار من عوض کردن دنیا نیست، توانش رو ندارم، من نمیتونم دنیا رو عوض کنم. یه نفری اصلا قرار نیست بکنی. اینم نکته جالبیه، قرارم نیست بکنیم. چون یه ببخشید وسط کلمه یادت هم نره چی می‌خواستی بگی، ولی کلا مثلا من یادم بچه که بودیم همیشه اینجوری بودیم که من دنیا رو عوض میکنم. من به نظرم جوابهایی هم که تو بچگی به مغز ما یاد دادن یا حکایتایی که دادن یکم باگ داره. مثلا خیلی باگ داره. آره، مثلا به ما میگفتن که نمیخواد دنیا رو عوض کنی، یا میگفتن که وقتی بزرگتر که شدم فهمیدم که من دنیا رو نمیتونم عوض کنم، دنیا منو عوض کرد. یعنی انگار این حرف یک نوع گیو آپ کردن توش داره، یک نوع تسلیم شدن توش داره.
در صورتی که اصلا به حکمت این که چرا نباید باهاش مبارزه کنی و نسبت بهش دفاع داشته باشی پی میبری، نه اینکه تسلیم شدی، تسلیم زندگی شدی ولی نه، تسلیم امری که در کنترل تو نیست میشی. خب و میپذیری که بسیاری از و خوبه که نیست، قرارم نبود تو اصلا در کنترلش میبودی، شما نداشتین، اصلا قرارم نبود توش باشی. حالا اگه می‌داشتیم حال میداد، مثلا خدا بودیم، نه خدا بودن حال میده، ولی خب حالا که نیستیم، ما آدمیم یه توان محدودی داریم و یه سری خیلی چیزا خدا بودن حال میده به نظر خیلی. آره من خیلی دوست داشتم خدا می بودم، همه دوست دارن، من فقط یه ذره صادق توی بحث دیپ سر دیگه خدا بودن حال میده. به خاطر اصلا کلا مهمترین قسمت خدا بودن، حالا اینم تو پرانتز بگم که حال میده، اینه که خلق میکنی. به خاطر این که اصلا انسان ذاتاً به خلق به این دلیل علاقه منده که به خدا بودن علاقه داره، یا برعکس به خدا بودن علاقه داره چون عاشق خلق کردنه. ولی چی داشتم میگفتم گفتی یادت نره؟ در رابطه با این که روی این موج سوار شدن حال میده و گفتیم که بعضیا نمیدونم که من میخوام چیکار کنم، از این استرسی که نمیدونم میخوام چیکار کنم نگرانم. از طرفی زندگی واسه اونا هم زمان داره میره دیگه، تیک تیک میکنه دیگه ثانیه. چاره‌ای نیست. داشتم اینو میگفتم که بیرون رو ما خیلی قسمت‌هایشو نمیتونیم تکون بدیم، مجبوریم یه لحظه پامونو بذاریم رو ترمز و اون ماشینی که نشستیم پشتش گازو گرفتیم یه لحظه ترمز کنیم، بزنیم بغل، یه سیگار روشن کنیم، بشینیم فکر کنیم، ببینیم آقا تکلیف من با این زندگی چیه، من از این زندگیم چی میخوام، که یه ذره، نه اینکه بگم حتما حال کنیم، که اصلا بفهمم چه خبره، این تو این فیلم نقش من چیه، اصلا من کتکخور فیلمم، من چه میدونم آرتیست فیلمم، تکلیف خودم رو روشن کنم. نمیدونم میخوام تو زندگیم چیکار کنم، یا استرسی که ناشی از اینه، یا من نمیتونم تصمیم بگیرم چیکار کنم، با یه سری کارهایی کردم حال نمیکنم، یه سری کارهایی کردم حالا یکیشو از بین این کارهایی که کردیم بعدمون نمیاد، ولی تکلیفم روشن نیست، نمیدونم با توش چیکار کنم تا موفق بشم. این مبهمگوییه، یه جورایی انگار سر خودمون رو شیره مالیدنه. تعریفا رو دقیق کنیم. آقا من یه سری کارهایی رو انجام دادم، از بین این همه کارهایی که تو زندگیت کردی، اصلا 2 تا کاری که تو زندگیت کردی، یه کاری که کردی، یه ذره بیشتر بهش فکر کن، خوشت میاد هی، ولی نمیدونم با چیکار کنم. خب چی میخوای؟ وقتی میگم که آقا آدم با تکلیفش روشن باشه که تکلیفم با این زندگی چیه، من چی میخوام، خیلی خب پول میخوای، موفقیت مالی میخوای به دست بیاری، چقدر، چی و موفقیت مالی تعریف میکنی؟ یعنی مثلا 100 تریلیون دلار پول میخوای؟ نمیدونم چجوری میتونی به دستش بیاری، ولی ببین ریسورسشو داری، ببین امکاناتشو داری براش حرکت کنی، چقدر میخوای وقت بذاری، چقدر استرس فعلی اتفاقا از همین بیسیکا میاد. دقیقاً. تا زمانی که ما نیازهای بیسیک داریم، این نیاز بیسیکا رو باید رفع کنیم، یعنی ما ناگزیر چاره‌ای نداریم. یه بخشی از این زندگی رو، حالا مید لایف اند لایف هر موقع هست، یه بخشی از این زندگی رو بفروشیم، پولش بگیریم بخوریم دیگه. منتها اتفاقا حالا که این داستانو داریم بود خیلی حواسمون بیشتر جمع باشه، چون ما که مثلا چه می‌دونم یه نفری که با مازراتی میاد بیرون میره رستوران خیلی حواسش به خرج جیبش نیست، ولی من که با اتوبوس رفتم باید یه خورده نگاه کنم ببینم کرایه برگشتمو دارم. پس منی که دارم یه بخشی از زندگیمو میفروشم میخورم باید حواسم باشه آقا این وقت محدوده دیگه، این وقت محدوده، من باید زندگی هم بکنم. در نتیجه آقا من موفقیت مالیمو برای چی میخوام؟ چقدر موفقیت مالی لازم دارم تا بتونم آرامش داشته باشم و به جوانب مختلف زندگی فکر بکنم؟ تا زمانی که به خود زندگی، به اهمیت زندگی و اینکه چقدر کوتاهه، چقدر موقته، چقدر من کم میتونم با عزیزانم باشم، چقدر کم میتونیم با دوستامون بریم بیرون بیایم حال کنیم. اصطلاحاً میگیم حال کنیم، خیلی توش چیز هست. اصلا نکته جالبی گفتی، یعنی مثلا من تو این سفری که با مادرم و خواهرم تایم اسپند کردم نگران اینم که دیگه بیشتر از این شاید تایمی نباشه. و حالا اول یه چیز بگم، این استرس مثلا من دارم یاد میگیرم که از حالت این که منو منفعل کنه به سکوی پرتاب دارم تبدیلش میکنم. یعنی اینکه آره استرس داری که مثلا
خانواده داری کمتر میبینی، خب پس بیشتر ببین یا سریعتر پس فیکسش کن. پس آره، یعنی یا نگران استاکتی، پس سریع مطالعه کن یاد بگیری که اگر شاید نبود منم الان من خب نالجم خیلی بالاتره، بخاطر اینکه استرس داشتم نسبت به استاک و نسبت به اینکه مثلا اینا چجوری کار میکنه. این استرس سازنده است یه بخشی از استرس سازنده است. من استرس دارم میرم مثلا شب امتحان استرس دارم، درس پس میخونم نمرم بهتر میشه. ولی اگه اینقدر استرسم زیاد شد که دیگه رفتم سر امتحان بالا آوردم از استرس، امتحانمو خراب کردم، چی؟ این استرس نوع دومی است که ما باش مشکل داریم، یعنی هممون باش مشکل داریم. پرفورمنس ما رو، یعنی اون عملکرد ما رو تو زندگی ضعیف میکنه. تو الان خب مسلما سوالم این نیست که استرس داری تو هم بگید نه هممون داریم. آره. میخوام ولی ببینم که با توجه به لایف استایلایی که اومدین، یعنی به انتخاب حالا اومدین شهرهای کوچیک‌تری که صدای آمبولانس و اینا از توش هی نمیاد و مگا سیتی نیست و هی این به هر حال ببین آرش، من واقعا تو استرالیا راه میرم، این خلوتی خیابونا، این آفتابی بودن هوا، این تحت فشار، این شلوغ نبودن مغازه ها، این همه تو دریا دارن آبتنی میکنن خب اینا بدبختی هم داشته باشی یه جوری وقتیات یادت میره. ببین اینجا یه محیط، میدونی یه محیط خیلی مناسبیه که تو بشینی هر کاری دلت میخواد بکنی، هر کاری، بجز حالا مسابقات بزرگ اقتصادی که جاش تو شهرهای بزرگ و باید بری اونجا رت ریس کنی و پول در بیاری و فلان. اما خب اینجا از اون نظر میخوام بگم دیگه، برای بعضیا، برای خیلیا اینجا این کیفیت رو نداره. مثلا اینجا جای بیزینس کردن و جای نمیدونم رقابت‌های آنچنانی نیست. اتفاقا چون نیست، این فرصت رو به تو میده که یه خورده به خود زندگی هم نگاه کنی، ببینی آیا زندگی یعنی رقابت کردن؟ اصلا ما زندگی رو چجوری معنی میکنیم؟ یعنی من به دنیا اومدم که رقابت کنم، موفق‌تر و موفق‌تر بشم، هی پیشرفت بکنم و بعدش چی؟ آخر فیلم هممون قراره بمیریم. اوکی، من منکر این نیستم که باید برای موفق شدن، حالا این تعریف موفقیت هر کی برای خودش داره، تلاش کرد، حرکت کرد به سمت، مثلا باید زندگی کرد، رو موجا باید سوار شدن. نمیگم که یه گوشه بشینیم هیچ کاری نکنیم، ولی اگر من بیام تمامی زندگی رو خلاصه بکنم در یک امر رقابت و یک دویدن برای اینکه حال من موفق تر بشم، من بهترین باشم، من از این بهتر باشم، من از اون بهتر، من از این پولدارتر باشم، من از اون پول دانشمندتر باشم، بیشتر پیپر چاپ بکنم، اوکی خوبه اگر که شما طبیعت تلاشت اینو برات بیاره، یعنی ریلکسی، چون ریلکسی در هر امری وارد میشی حتما به این دلیل بوده که خب مثلا این امر برات جالب بوده، علاقه داشتی، تمام توجهت میره اونجا. ببین مثلا همین الان ایلون ماسک، همه میگن آقا ببین این چجوری 24 ساعته کار میکنه، پس تو هم اگه اینجوری تلاش کنی موفق میشی، در صورتی که اینجوری نیست. حقیقت قضیه اینه که بابا اون یارو یه چیزی رو پیدا کرده که اصلا انگار درست افتاده جایی داره که موج سواری میکنه. آره باید بیفته. اصلا خیلی حرف جالبی زدی. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه من اسم این آدمو 1000 بار تو پادکست آوردم ولی به نظر هم باید داشتم صحبت می‌کردم. آدمای مثل اون. آره ناوالو داشتم با صحبت می‌کردم، گفتم یارو یه بیلیونره ولی مانکه. یعنی و اون یه حرف خیلی باحالی میزد، میگفتش که تو زندگی حتی اگر هم میخوای به یه جایی رسیده باشی یا حتی با آدم هم که داری صحبت میکنی، تو نمیخوای بری به یکی بگی که آقا من بیلیونرم ولی دهنم سرویس شده. میدونی اصلا همون کلمه effortlessه از ناوال اومد که من گفتم، یعنی میخواست مثلا تو حتی توی میتینگ هم داری میری یا توی یه موفق هم شدی، تو وقتی با آدم هم داری صحبت میکنی، مثلا ببین یه حالا یه بحث دیگه از مثلا مسی، مثلا رونالدینیو، مثلا اینا رو نگاه کردن، رونالدو، حالا جدا از اینکه تلاش میکنن، کوشش میکنن، کلی زحمت میکشن، ولی وقتی تو بازیان میتونی ببینی که افورتلسه. دقیقاً نکته هم خیلی نکته مهمیه. این حافظ یه داره دیگه، میگه که دولت آن است که بیخونه دل آید به کنار. حالا بیخونه دل بودن همین افورتلس بودنه.
تلاش کردن. آره مثلا ممکنه یک آدمی ببینید شما در روز 15 ساعت به یک کاری مشغوله، شما ممکنه ساعت 2 نصف شب هم بری، یا آدمه یا بیزینسمن، حالا فرض میکنیم حالا ایلون ماسک همه میشناسن، ممکنه ساعت 2 نصف شب هم بری تو آفیسش باشه، ولی و فکر کنی ببین پس من باید برم اینجوری تلاش کنم تا موفق بشم. نه، داری اشتباه میزنی داداش، اینجوری نیست. راه اصلی قضیه چیه؟ اینه که این یارو اصلا درسته داره تلاش میکنه، ولی بی خون دل داره این تلاش رو میکنه. اگر من دارم در زندگیم خون دل میخورم، هر جایی هستم، هر کاری دارم میکنم، هممون داریم تلاش میکنیم. زندگی امریه که مستلزم تلاشه، چون من به دنیا اومدم باید چیزی بخورم دیگه، پس باید تلاش کنم یه غذایی پیدا کنم. پس اصلا زنده موندن مستلزم تلاشه. اما این تلاش میتونه با خون دل باشه، میتونه بی خون دل باشه. ماها مشکلمون اینه که اکثریتمون تلاش هامون با خوردن خون دل همراهه. اگه این خون دل نباشه میشه همین حالت افورتلس بودن. نگاه می‌کنید مسی توی زمین، بعدم یکی میاد، ببین ادوایس ها رو دارم میگم، ببین چقدر اونوری ادوایس میدن. همین میخوام برام فکر کنم که چقدر همه چی وصله، یعنی فقط ممکن از زوایای مختلفش نگاه کنی. یعنی یه زمانی یکی از دید موضوع استرس به این قضیه نگاه میکنه، ولی یکی از دید لذت بردن نگاه. یعنی هر کی اومده برای یک نوعی از کار کردن تعاریف مختلف آورده. اینی که داری از کار میکنی، از کارت لذت ببر، میشه همون جوری که چجوری استرس نکشم. آره، یا از استرس نکشیدم چطوری میشه مثلا اینو افورتلس کردن، و چون افورتلس کردی به لذت داره میکشه. یعنی انگار همه یه چیزی دارن میخوام بگن ولی هر کی از یک زاویه دید، از یه دری داره به این قضیه نگاه میکنه. و این میشه همون راز زندگی کردن، و این میشه همون اگه بهش برسی چقدر همین زندگی هم به نظر من اصلا شبیه انگار دنیا با دیفالت اینجوری شروع میشه، با این استرس و فشار و اینا، که بعد یاد بگیری موج سواری رو بکنی و ببینی چقدر باحال بود. یه صحبتی یه روز خودت کردی، گفتی که این زندگی خیلی دردناکه، خیلی مشکلات توش هست، ولی راه حل‌ها و سوراخ دعاهاش هم توش هست. ببین یه ذره فکر کنیم به این قضیه. مثال میزنم. ببین الان گفتیم مثلا وقتی آدم میرسه به میانه زندگیش استرس میگیره از این که خب دیگه نصفش رفته، نصفش پرش رفته، کمش مونده و این حرفا. اما خب استرس یه تعریف چیز داریم دیگه، میگیم آقا استرس اگه ما منشأش رو ندونیم که از چیه استرسه، نمیدونیم چیه دقیقاً، ولی به محض اینکه اون چیزا رو پیدا میکنم ترس میشه. ببین مثلا من یه اتاق تاریک دارم، تو رو میندازم تو این اتاق تاریک، میگم که سهیل یه هیولایی تو این اتاق هست و تو هیچی نمیبینی، در رو بستم، نمیگم مثلا هیولا، حتی میگم آقا ممکنه یه عامل کشنده ای تو اینجاست، ممکنه کشته بشی، نمیدونم، در اتاقو میبندم و تو تکون نمیتونی بخوری از استرس، چون نمیدونی چی تو این اتاق در انتظارته که تو رو بکشه، چه بلایی سرت بیاره، هیچ. ولی برقو که روشن کنم و تو یه مار سیاه خیلی هیولا اون گوشه ببینی، استرست رفت میشه، چون میدونی دیگه از اون ماره میترسی. حالا نکته مهم قضیه اینه که این اون سوراخ دعاهای زندگیه که اول من بیام استرس هامو از استرس به ترس تبدیل کنم، چراغ رو روشن کنم، نگاه کنم ببینم آقا من چه مرگمه، من از چی دارم میترسم، چی داره منو تهدید میکنه. یکیش مرگه. ببین یکی از چیزهای مهمی که استرس مید لایف کرایسیس رو درست میکنه اینه که آقا خب این زندگی موقته دیگه. پیکی بلایندرز دیدی؟ آره پیکی بلایندرز من داشتم مثلا مثلا یه سری یوتیوب ویدیو داشتم نگاه میکردم راجع به نویسندگی شخصیت تامی شلبی، که چجوری این آدم انقدر نترسه و مردنه اصلا براش مهم نیست و به خاطر اینکه اینا تو زمان جنگ خب اینا تونل میزدن، از زیر تانلر بودن دیگه، و واقعا تو شرایط خیلی عجیبی بودن که اصلا دیگه مرگو پذیرفته بودن. یعنی اصلا یه جمله خیلی جالبی خودش میگفت، نه خود تامس شلبی، البته موقعی که بازی نمی‌کرد،
داشت صحبتش میکرد، میگفتش که تامی شلبی این کرکتر تقریبا زندگی رو از دست داده میدونه و هر روزی که زنده است و خواب پا میشه اینجوریه که why not بونسه. آره it's a bonus. ولی چون دیگه این استرس مردن یا آوتکام خیلی براش مهم نیست، باعث شده که effortless بره زندگی رو بکنه و that's why he's winning. آره. واسه همینه که هی داره برنده میشه، چون براش مهم نیست فیل بشه و فیل شدن هست که استرس داره، یعنی هم عملا به ما میده دیگه. ما از افتادن نمیترسیم که داریم استرس میکنیم. شاید همیشه یه آوتکامیه که پیشم نمیاد. همین داستانی که میگیم شاید این fear of missing out که داریم زندگی رو از دست میدیم هم هست که داریم ازش یه نتیجه میگیریم بابت این. میدونی همه اینا به نظر من میرسه به اینجا که چون من میرسم میبینم که آقا این زندگی داره تموم میشه و من هنوز یک تجربه خیلی عجیبی توش نکردم، من یه حال آنچنانی نکردم، من یه موفق هیچ کاری هم ما توش نکردیم. این استرسه ناشی از اینه که من اگه من قرار بود 1200 سال زندگی کنم که این استرس رو نداشتم که وقت زیاد بود. چون وقت کمه من نگران این میشم که من نمیدونم با چیکار کنم، حالا چیکار کنم، چرا هیچ کاری نکردم، چرا من یه تجربه خیلی عجیبی برای خودم و انتخابش با من بوده، من میتونستم. حالا همه اینا بحث داره. حالا بیا چیکار باید تو رسیدی به این؟ یعنی من نرسیدم، ولی من فکر میکنم که اتفاقا یه سری سرنخ‌هایی وجود داره، همون سوراخ‌های دعایی که وجود داره. به عبارتی ببین مثلا مرگ همونقدر که چیز ترسناکیه و کسی نمیتونه ادعا بکنه که من نمیترسم از مرگ، همه از مرگ میترسن. حالا روانشناسا میگفت که تمام کسایی که ادعا کردن آقا ما میریم راحت میشیم و اینا، سوالات به نحو روانشناسی یعنی به صورت غیر مستقیم که میپرسن همه نشون میده که همه این استرس مرگ وجود داره، ترس وجود داره. آقا طبیعی هم هست. اول ما باید رو راست باشیم با خودمون که آقا این داستان اینه، من از اینکه این داستان موقته و تموم میشه و من حتما با تا قبل از اینکه تموم بشه فلان کارا رو بکنم و بهمان کارا رو بکنم و اینا، این استرس هست که اتفاقا میذاره که اون روزات همینجوری تق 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 میره و تو هیچی ازش نمیفهمی و ناگهان برمیگردی میبینی 85 سالت شده، نزدیک روزای آخرت، هنوز که دیگه نکردی. در صورتی که اگه یه دقیقه ترمزو میگرفتی، یه لحظه به خود همین داستان فکر میکنیم، خود مردن، خود اینکه آقا خب من کاری با کسایی که میگن آقا ما میمیریم میوارد باغ بهشت و اینا میشیم کاری ندارم، اونا خوشبختن، یعنی یه جورایی راحته ذهنشون از این امر. هرچند به نظر من باز زندگی رو به تمامی تجربه نمیکنن دیگه، چون گذاشتن اونجا تجربه کنن اصل قضیه رو. امیدوارم که حالا درست باشه بکنن یه چیزی، یه تجربه‌ای ببرن. ولی اینی که ما اینجا هستیم، من اگه بیام به خود امر مردن فکر بکنم، به اینکه خود این زندگی چقدر موقته، به بسیاری از چیزهایی که من رو استرس میده دیگه فکر نمی‌کنم. میدونی خود همین داستان، همین چیزی که داره منو میترسه، چون من رها نمیتونم بشم به بحث اینکه فهمیدم آقا مثلا فلان یا بهمان استرسم از مردنه، ترس شده، من میترسم از مردن و این هیولا همواره با من هست، ولی من شروع میکنم باش دیل کردن. که مثلا این شعر خیام اگر ز باد مستی خوش باش، با ماه رخی اگر نشستی خوش باش، چون عاقبت کار جهان نیستی است، انگار که نیستی چو هستی خوش. عاقبت جهان نیستی است. یادته که من این موضوع داشتیم با هم صحبت می‌کردیم و یه مقداری ببین ما اگه یادم گرفته بودیم زودتر شاید استرس خیلی کمتر بود. همین که من یهو الان همین داستان اون ویدیو ملودی شیپ بود که بهت گفتم کائنات رو نشون میده، از زمان بیگ بنگ تا الان اتفاقا رو نشون میده. این خودش یه ویدیوی 2 ساعته است. بعد یه ویدیوی دیگه هم دارن از الان تا تریلیون سال دیگه چه اتفاقی میفته که نمیدونم خورشید دیگه یواش یواش مثلا بعد از تریلیون سال نمیدونم وایت دورف میشه، بعد نمیدونم چند تا کهکشان دیگه با هم کلاید میکنن و یونیورس خیلی اصلا یعنی میره همینجوری توضیح میده. بعد دیگه ماها اصلا توش نیستیم تو اصلا فیلم. داشت نشون میده که آقا از زمان بیگ بنگ تا الان و زمان کلا توی این تریلیون سالی که شاید این یونیورس به این شکلی که ما فکر میکنیم وجود داشته باشه، کلا یه به زور یه چند هزار سالی شما زنده بودی، اصلا کلا لایف نه ما انسان ها بوده. یعنی این نبود زندگی از قبل وجود داشته و بعد هم بدون نبود زندگی به احتمال خیلی خیلی زیاد، چون اینقدر شرایط هم عجیبه که اصلا سروایو کردنش خیلی عجیب غریب خواهد بود. و
تو از یه طرف استرس این کمبود زمانه هست، از یه طرف استرس اینه که همون داستان کلیان مورفی که راجع به تامس شلبی داشت میگفت why not، حالا که هستیم، میدونی like I just got one day bonus. یعنی اصلا به نظر من زندگی رو اگه بونس نگاه کنی، یعنی اگه اینجوری که یه زندگی هم به ما دادن برو حالشو ببر. میدونی چرا داریم حرفا میزنم؟ به خاطری که اهمیت زندگی. ببین این همین فکر کردن به اهمیت زندگی. همینو میخوام بهت بگم خیلی جالبه و شاید این حرفه یه مقداری حرفی که میخوام بزنم خیلی حرف درستیه، ولی شاید اگر بدون بک‌گراند این حرف رو بزنی یکم ثقیل به نظر برسه. اون حرفی که میخوام بزنم چیه؟ اونم اینه که It's fucking all in here. دقیقاً. یعنی تو با یه بشکن میتونی یه مثال بزنم، استرس کنی، با یه بشکن میتونی ریلکس شی و اینجوری که what به این راحتی. آره من همین حرفو میخوام بزنم. من داشتم میخوام بگم همین داستانی که مثلا من کلی پول لاس کرده بودم سر مثلا کریپتو و اینا، استرس یا جی هر چی سیف کردی رفت مثلا و خب داشت اذیتت میکرد، فکرم میکردی طبیعیه دیگه. خب بعد اینجوری که یه داشت یه دقیقه بشیرم، بعد اینجوریه که تو حالا یه قراره تو زندگی گیر این پوله باشی، تو که داری میگی من میخوام برم بیلیونر باشم، گیر اینی خجالت نمیکشی. بعد توی اپسیلون ثانیه اینجوری بودم که ریلکس، اینجوری که فاک، یعنی همش اینه. دقیقاً همش همونه. میدونی اوایل که میخواستیم شنا یاد بگیریم، اینم یه کلیده ها. میرفتیم مثلا به پشت میخوابیدیم رو آب، مربیه میگفت آقا ریلکس باش، سفت نکن، سفت کنی میری پایین ها. ببین زندگی هم همینجوریه، سفت کنی میری پایین. آره ما سفت کردیم. باید همون این داستانی که روی این موجه اگه میخوای چیز کنی و از این که شل کنی نباید بترسی. بدم نیست. یعنی اگه بترسی که اگه شل کنم پس یه وقت چی میشه، میری پایین. حالا این حرف خیلی درسته، ولی من احساس میکنم دلیل استرس یه سری از بچهای دیگه از اینه که احساس میکنن خیلی شل کردن. ببین حالا نه شل به معنای اینکه سردستی میشه گفت آقا باید بالانس رو رعایت کنی. نه ولی چون کاری نکردن، یعنی مثلا یارو دنبال اینه که اتفاقا یعنی مثلا ماها حالا استرسمون رو از اون ور گودم افتادیم از کار کردن زیاد و از این یه سری هم اتفاقا اینجوری که آقا من رامو پیدا نکردم، من هنوز کارم معلوم نیست، من هنوز کشورم معلوم، من هیچ چیز معلوم نیست، تو هم که داری به من میگی ریلکس کن، این که نشد جواب ما که. ببین من نمیگم به کسی که آره ریلکس کن برای اینکه بشینی به این موضوع فکر کنی که ببینی چیکار باید بکنی، نه اینکه ریلکس کنی ولی بدون استرس، بدون دیزایر داشتن برای آوتکام. آره دقیقاً. میدونی اصلا دلیل استرس کی بود میگفت؟ نمیدونم گاندی بود، نمیدونم از این آدمایی یکی بود، این جملهش فقط یادم اینجوری بود که همه استرس ما از دیزایر آوتکام میاد. یعنی تو برای یه آوتکام دیزایر داری و به خاطر اون داری استرس میگیری. اگه اون دیزایر رو دراپ کنی، اگه اون اکسپکتیشن رو دراپ بکنی then you're good. اوکی. دقیقاً. منتها ببین این حرفات خیلی شرح و تفصیل میخواد، خیلی شرح و تفصیل. اجمالش اینه، اما تفصیلشه که موضوع رو روشن میکنه حالا و فکر کردن بهش و هی محکش زدن. ببینیم که خیلی خوب آوتکام من چجوری دیزایر آوتکام نداشته باشم، چون من به هر کاری دست میزنیم ما یه تصویری از اون خودمون داریم دیگه، از آینده خودمون. مثلا من میرم نجاری میکنم، حتما یه تصویری دارم که مثلا 20 سال که نجاری کردم بعد 20 سال من اینجام. اون تصویر واقعی نیست که خیالات منه، اما من هر اتفاقی که بیفته و من رو به اون تصویر از اون تصویر دور کنه من حالم بده، استرس دارم. هر اتفاقی بیفته من رو به اون تصویر نزدیک بکنه من خوشحالم و حالم خوبه. اولا انگار مرکز ثقل من بیرون منه، چون بسیاری از این اتفاقاتی که میفته دست ما نیست که. اینه که آره ما بر مبنای اینکه به چه تصویرهایی برسیم، تصویرهای غیر واقعی، تخیلاتی که برای خودمون میکنیم برسیم، تلاشمون رو همه زندگیمون رو معطوف رسیدن به اون تصویره بکنیم، خب منطقاً هم یه خورده ایراد داره دیگه. به خاطر اینکه ببین هیچ ضمانتی نیست. مثلا من میام یه برنامه برای خودم میریزم میگم آقا سال دیگه من اگه این کارا رو بکنم سال دیگه من اینقدر پول دارم،
از کجا معلوم تو 6 ماه دیگه زنده باشی؟ حالا جوونی اوکی، مگه آدم فقط به مرگ طبیعی میمیره؟ اصلا هر روزی که آدم به قول فرمایش خودت گفتی الان زنده میمونه از بونس دیگه، یه بونسه. اما اینایی که شل میکن، من نمیگم اتفاقا میخوام بگم که اگر ذهن تو شل کنی، اتفاقا شل کن تا صفر کنی. اگه اتفاقا تو سفت کنی، ببین مثل ساز زدن شل دیگه. کن تا صفر کنی. خیلی جمله رو دوست داشتم. ببین تو ساز زدن موقعی که میخوایم ساز بزنیم میگن آقا اگه عضلات تو منقبض کنی، فشار بیاری، زور بزنی، تو هیچ وقت نمیتونی سریع ساز بزنی، روون ساز بزنی. برای روون ساز زدن، روون نواختن، تو باید عضلات بدنت ریلکس باشه، تو حالت عادی باشه. هیچ کس با ضربان قلب بالا و استرس که نمیشینه موسیقی بزنه که خب نتیجه کارش خوشایند نخواهد بود. ساز زندگی رو هم موقعی که میخوای بزنی دستت شل کنی بزنی، وگرنه زخمه روش قشنگ نمیشه. اصلا آفرین جمله که گفتی من خیلی رفتم تو فکر. منی که هم تو کار دارم بعضی جاها اذیت میشم از سفت کردنه. نه شل کردن، میگه بعضیا شل کردن هیچ کاری نمیکنن، هم من جواب دارم. یعنی فکر دارم تو ذهنم، چون خودم هم اونجا بودم. منم یه موقعی تو زندگیم شل کردم و هیچ کاری نکردم و اون موقع دقیقاً موقع‌هایی بوده که نمیدونستم so what. یعنی خب طبیعتا آدم میگه این کارو بکنم که چی، اون کارو بکنم که چی بشه. آدم به این جاها هم گاهی اوقات میرسه، ولی اتفاقا نباید اون موقع اتفاقا خیلی اتفاقات خوبی داره تو ذهن تو میفته. که چیا نباید باعث بشه مثلا من این خوب نیست که باعث بشه من دچار افسردگی بشم، ناامید بشم، گیواب کنم، بی خیال شم. جواب پیدا کن براش که چی این کارو بکنم. چرا؟ چون مهمترین جوابی که هرگز تو زندگیت میتونی پیدا کنی جواب به یکی از این کچی هاست. چون اگه یه دونه از این کچی ها رو جواب دادی که این، اون وقت دیگه هر جور چگونه ایشو جواب میدی. فقط مهم اینه که کچی چرا رو جواب بدی. مثلا من میگم که من دوست دارم برم فلان کارو بکنم. چرا این کارو دوست داری بکنی؟ با خودت رو راست باش، مردونه با خودت رو راست باش. شب که میری زیر پتوبش فکر کن، صبح که بلند میشی مسواک بزنی تو آینه خودتو نگاه کن، بگو که چرا؟ واقعا دوست داری؟ واقعا حال میکنی؟ واقعا راجبش هیجان داری؟ واقعا اگه این کارو بکنی زندگیت زیر و رو میشه یا نه؟ چرا میشه؟ اگه نه اینکه بیام من یه تصویری درست کنم خودم رو اونجا ببینم بگم اون تصویر خیلی خوشگله پس من میخوام بهش برسم. نه، صرف انجام دادن اون کاره. یاد گرفتن تکنیکاش، خلاقیت انجام دادن توش، بست و گسترش دادن توش، آدمایی رو که تو اون کار میکنن ملاقات کردن، حرف زدن، یاد گرفتن. یعنی رفتن تو جریانش. بری توی اون رودخونه را مثل یه تیکه برگی بیفتی رو سطح آب و بری باش. برای این هر کاری، مهم نیست ما چی کار میکنیم. یه فیلمی بود، سریالی نشون میداد تلویزیون، خیلی جمله قشنگی، آدم نیست چند سال پیش بود، یارو برگشت گفتش که اگه حس زیبایی شناسی داشته باشی، راننده تاکسی هم که باشی، خوشگل تاکسی میرونی. این نکته مهم نیست ما دقیقاً چی کار میکنیم، مهم اینه که تو اون کاری که میکنیم، چون لذت هر کاری به اینه که من فکر کنم پیش خودم من چی کار میتونم بکنم که خوشگل این کار رو انجام بدم. حالا خوشگل هر کسی یه جوریه. یکی خوشگلش اینه که مثلا پول بیشتری دراره از اون کاری که داره انجام میده. مثلا فرض میکنیم من دارم اپ طراحی میکنم، هدفم چیه؟ میخوام علم و پیشرفت بدم، مثلا برای من حقیقت مهمه، میخوام بشریت رو به حقیقت راهنمایی کنم، یا نه میخوام پول در بیارم، یا میخوام هر چیز دیگه ای، یا آن چیزهایی که فکر میکنم درسته رو با بخلایق شیر کنم، به اشتراک بذارم. هدف چیه؟ هر کدوم از اینا رو دارم تعریف میکنم یه کچی بپرسم از خودم. اگه جواب قانع کننده تمیزی دادم به اون کچیه، تمام چگونه ها جواب پیدا میکنه. همه چگونه ها رو پیدا میکنه. چگونه سوال آسونیه، سخته این بره. ما از این فرار نباید بکنیم، چون فرار کنی شل میکنی. من با صحبت کردم با تو الان و همینجوری که تو فکر فرو رفتم، اینطوری بودم که
دلیل اصلیش چون میگم دیگه این سوالای این که آقا به نظر این رشته رو بخونم یا اون کار بکنم یا برم توی این کار یا توی اون کار و اینا سوالای غلطیه که به تو سورس استرست به خاطر سوال غلطه. ببین به خودم هم حتی دارم میگم یعنی من مثلا بعضی موقع یه سری چیزایی مثلا یه کاری رو میکنی یه اتفاقایی میفته دلایلش برات معلوم نبود که چرا اون کار رو داری میکنی و من فهمیدم سوالم غلط بوده. خیلی وقتا اینه. ببین اصلا اصل قضیه سوال درست پرسیدنه، خیلی مهمتر از جواب دادنه، چون جواب ها غالبا که همیشه نسبیه، درستی غلطیشون اعتباریه، یه موقعی درسته یه موقعی غلطه، یه جا درسته یه جا غلطه. ولی سوال درست پرسیدنه که من رو به فکر وامی داره و به یه سری نتایجی میرسم که میتونه من رو تو زندگی بندازه جلو دیگه. سوالهای درست. نه ولی سوال درست میپرسی آرش، به نظرم اتفاقی که میفته چون موتیویشن تو بعد انجام اون کار پیدا میکنی نتیجهش رو برات کم میکنه بعضی بیشتر اوقات. مثلا من باب مثال من پادکست رو از سر عشق و حال و علاقه و اینا شروع کردم، حالا حتی بیشترم با هدف این که بتونم با کلی از آدم باحالم آشنا بشم، بهانه برای آشنا شدن با یه سری آدما بود. و بعد از یه حد اینجوری بود که وای من این پادکست رو باید مانیتایز کنم، ازش پول درارم، باید منظم، بعد یهو یواشی داشت تبدیل میشد به سورسی از استرس. بعد دوباره داشتم فاک کردم به همون که چراییه، چراش نه کسب درآمد بود نه مثلا چیز دیگری، و دوباره که رسیدم به سورس این قضیه که دلایلت دوست داشتی نالج و تجرباتی که پیدا کردی رو به اشتراک بذاری، با بقیه صحبت کردن باعث میشه بلند فکر بکنم خودم. یعنی من وقتی دارم الان با تو صحبت میکنم خودم هم دارم بلند فکر میکنم و حالم میده. اصلا حالا این پادکست هم شروع شد چون میخواستم برای شرکت پادکست درست بکنم و حالت پایلت پراجکت بود، رو حالش ادامه داد، در صورتی که من هنوز پادکست شرکت درست نکردم. اون هر موقعش فکر میکنم میخوام درست کنم استرس میکنم اینو، ولی نه. و الان فهمیدم که سوال دلیلش غلط بود. دلیل این که برای اون چرا چون اون یه دلیل دیگه داره، اون میخواد مانیتایز بکنه، اون میخواد لید جنریت بکنه برای بیزنس و از این داستانا، هدف دیگه ای داره، میشه سورس استرس. دقیقاً. ببین یه نکته خیلی جالبی توی حرفات بود، گفتی که خیلی وقتا ما سوالو غلط میپرسیم من چیکار باید بکنم، چه کاری رو من دوست دارم بکنم. این سوال غلطیه. سوال درستش چیه؟ خیلی ساده. من خیلی ساده به مسئله نگام، خیلی پیچیده فکر نمی کنم. پیچیده فکر کردن منو میتونه گم کنه دیگه. من بارها هم کرده. آقا من یه آدمیم، توی ایران به دنیا اومدم، توی خانواده متوسط کارمند، امکاناتی اون خانواده داشته ازش استفاده کردم، خیلی از امکانات رو هم اون خانواده نداشته و من ازش استفاده نکردم. درسته؟ پس آقا من با یه سری چیزهایی تو زندگیم به فراخور اون طبقه اجتماعی که داشتم برخورد کردم. بله حالا به خود من بستگی داشته، این ور دنیا زدم اون ور دنیا زدم، یه سری کارهایی هم کردم، ولی همه اون کارها رو برای این کردم که برای من ممکن بوده، جلوم بوده، انجام دادم. من خیلی کردیت نمیگیرم براش. هممون همینطوریم، هممون یه سینی جلومونه، یه سری چیز توی سینی است، از بین اون چیزایی که تو سینیه هست یه چیزیشو باید انتخاب کنی، سرتو باش گرم کنی. سرتو گرم کردن یعنی همین، حتما یه چیزی داشته باشی که حالی باش ببری. اگر همه رابطه من با کارم پول باشه، یه ذره زندگیم خالی میشه دیگه. چون حالا اون پول ممکنه بیاد ممکنه نیاد و بعد من تکلیفمو نمیتونم تعیین کنم که خب چقدرش برا من بسه. مثلا من میتونم همه عمرمو صرف پول درآوردن بکنم، ولی خب من که سرمایه دار نیستم. که کسی که سرمایه دار نیست باید وقت و زندگیشو بفروشه پول بگیره. چقدر همه‌شو میخوای بفروشی؟ فکر نمی‌کنم معامله خوبی باشه، چون هیچ کس بابت این زندگی گرانبها به درستی همتراز به تو پول نمیده. همه سرمون رو کلا میذارن.
همه دارن به ثمن بخس این وقت گرانبها رو میخرن، در نتیجه من همه‌شو دیگه نمیفروشم. آقا یکی اومده میخواد یه تیکه از زمین شما رو بخره، یه تیکه زمین فکر کن داری، الانم نیاز مالی داری شدید، یارو هم حالیش شده تو نیاز مالی داری، میخواد یه جورایی سرتو کلا بذاره، میاد مثلا قیمت زمین تو متری مثلا ایکس تومنه، میاد میخواد به نصف قیمت زمین تو رو همه‌شو میفروشی؟ نه دیگه، انقدی میفروشی که نیاز امروز تو فعلا رفع کنی تا بعد بازار بهتر شه. تصمیم عاقلانه ای. یه بخششو واسه خودم من سیو کنم. تو چیکار حالا کردی که تونستی به شرایطی خودتو برسونی که استرست کم بشه و بعد موج سواری بکنی؟ یعنی پرکتیکالی کارهایی که شاید تو روز کردی یا فکر کردنم بلدی میخواد؟ ببین آره، خب آره، ولی یاد میگیری. به نظر من باز برمیگردیم به همون جمله مهم که اگه بدونی که چجوریشو پیدا میکنی. اگه بدونی که چرا داری فکر میکنی، چرا باید فکر کنی، اگه دردت انقدر زیاد شد که مجبور به فکر کردن شد، آقا چرا داری انقدر فکر میکنی به مفهوم زندگی، چرا انقدر فکر میکنی به این چیزا، آقا انقدر دردش زیاده که من باید فکر کنم که این درده کم شه، این درده نمیذاره من زندگی کنم. فرض کن من میخوام مسابقه 2 بدم، مچ پام در رفته، نمیتونم بدوم که، من اول باید واسطم اینو فیکس کنم بعد بدوم، یا وسط راه مچ پام در رفته، نمیتونم رو همون بدوم که باید واسطم یه چیزی آتلی ببندم تا بتونم لنگ لنگان بقیه راهو برم دیگه. آره، ولی من باید اون چیزا رو بهت نشون بدم. یادم یه بارم بهت گفتم که یه رشته توییت هست How to get rich without getting lucky، ولی تایتلش رو کلیک بیتی زده خود ناوال، ولی کل کانسپت بیشتر راجع به اینه که به هر حال آش کشک خالته، بخوری پاته نخوری پاته. این دنیایی که ما اومدیم دنیای فیزیکاله و برای این که من و تو بتونیم برسیم به اون شرایطی که بتونیم فکر بکنیم، تو نیاز داری به یک شرایطی برسی، غذا رو خورده باشی، سقف هم بالا سرت باشه، پشتت هم درت نذاشته باشن، بتونی بشینی فکر کنی ببین چیکار می‌خوایم بکنیم. و اتفاقا ناوا دلیل حتی استارتاپ هم یکی شبیه همینه، چون استارتاپ وعده داده، قول داده نسبت به بقیه فرم ها اگر این کاره باشی زماناً زودتر میتونی خودتو برسونی به یک دانشگاه فشرده است، یعنی بخوای یه سری کار رو انجام بدی. و با این قضیه شروع میشه که how to get rich without getting lucky، میدونی؟ ولی کلا استپاش اینطوریه که من این رشته توییتر رو سعی میکنم زیر این پست بکنم و حتی شاید ترجمهش بکنم برای کسایی که حالا به زبان خودمونی ترجمهش بکنم. ولی اینطوریه که آقا قبل از اینکه به همه اینا بخوای فکر بکنی، اینا درسته ها، اینا رو باید فکرشو بکنی، ولی بذار اول شرایطی رو هم بیارم که بعد تو از این رت ریسه بیای بیرون که بعد بتونی به این چیزا هم بتونی فکر بکنی. یعنی من یکی از کانسپت هایی که خیلی دوست دارم راجعش اینه که میگه آقا برای تعالی پیدا کردن خودت اول واقعا برای این رت ریسه هم باید بیای بیرون. بذار اول بکشمت بیرون از این بازی، بذار اول بکشمت از این رت ریس، بذار از تو جنگ یا تو موجا بکشمت بیرون، بیا بشینم برات توضیح بدم، بعد دوباره برو تو. ما یکی و این میشه همون فکر کردنه، شاید میدونی، شاید میشه همون آقا من برم فکر کنم، مثلا من خودم الان برام آقا سوال تو الان به هیچ چیز دیگه نباید فکر کنی جز این که مثلا الان روی این استارتاپ داری کار میکنی، لذت هم داری یاد میگیری ازش، ببری بازیش هم یاد گرفتی، داری روش مثلا سواری میکنی and then مثلا کش اوت میکنی و بعد حالا مثلا میری به اون دلایل سورس استرست، حالا برو خانواده‌تو رو جمع کن یه جایی، حالا برو بشین یه جایی کار کردن، ولی یه سری استپ هایی هم داره. یعنی تو نیاز داری یه سری کارا رو بکنی اولش. البته ببین این که یه سری نیازهای ابتدایی اول باید رفع بشه. مثلا من نباید گرسنم باشه، نباید لخت باشم، یه سقفی هم دور سرم باشه تا بتونم مثلا بشینم دیگه. اصلا خیلی از استرس های بشر به خاطر این بوده که دیگه مجبور نبوده هر روز بره دنبال گوزن بدوه، وقت اضافه داشته، نشسته به آسمون و زمین و اینا فکر کرده، استرس مرگ گرفته، دین درست کرده. اون موقع که بیزی بودی اون موقع که استرس هیچی نداشتی، فقط استرس اینه که اونو بگیری، فقط استرس کلی هم روز پروداکتیوی داشتی و برگشتی پروداکتیو بودی و در صورتی که چیکار کردی؟ هیچی، رفتی دنبال یه آهو دویدی.
ولی اگه ندویی شکمت گوش نمیمونه. ببین حالا خب سوال دیگه میشه مطرح کرد. ببین شاید خیلی برای خیلی از آدما این امکان نداشته باشه که ما بیایم بگیم آقا خیلی خب حالا هر طوری که شده شما باید از رت ریس بیای بیرون. چون ببین قاعده روزگار ما این نیست. حقیقتا اینه که ما داریم در یک جامعه‌ای زندگی میکنیم که قدرت حاکمه بر این جامعه. حالا میگم قدرت حاکم لزوماً سیستم سیاسی نیست، منظورم اون سیستم استیلاست، اون چیزایی که در حقیقت جامعه ها رو داره کنترل میکنه، مثلا ثروتمندهای خیلی بزرگ کورپوریت کپیتال آمریکا رو دارم میگم مثلا. ولی حالا وارد اون چیزای پیچیده نشیم. خلاصه مطلب اینه که آقا یه سری آدم هستن کارفرما، ماها کارگریم، وقتمون رو میخرن به اون پول میدن. اونا نمیذارن من و تو از این رت ریس بیایم راحت بیرون. چرا که اگه همه از رت ریس بیایم بیرون دیگه کسی واسه اونا کار نمیکنه. پس سیستم یک طوری طراحی میشه که همواره یک تعداد زیادی خیلی بیشماری تو این رت ریس بمونن. به عبارتی جامعه ای ما داریم توی زندگی میکنیم که یه قراردادی با این جامعه داریم. این جامعه به ما یه سری امنیت میده، یه سری هم هزینه میگیره بابتش و یه سری سفته و چک هم اما میگیره دیگه. ولی من اونقدی لاکین نمیبینمش که بگی وای این دنیایی که اینطوری. یعنی الان با این اینترنت و اینکه تو الان میتونی با یه اینستاگرام پیج هم حتی بتونی مثلا در آینده حتی بهترم میشه. یعنی وقتی مثلا AI بیاد مطمئنا یه مقداری راحت تر میشه. آدما وقت بیشتری دارن که بشینن و زندگی کنن و به زندگی فکر کنن، مسائل زندگی رو حل بکنن، چون خیلی ثروت رو کلا یعنی ماشین ترس AI که مردم از جاب یا فرض کن یه AI درست کردی برای پول درآمد دیگه، الان قره چیه؟ حتما توی دوره گذاری وجود داره که یه تعداد زیادی اثر منفی میگیرن ازش. مثلا فرض کن که نتش مثبته. اینی که میگم در آینده مثلا حالا قطعا مثلا در پوزتیو 500 سال دیگه رو بهش فکر کن که AI اینجوری شده. 500 نه بابا 10 20. حالا مثلا تو 500 سال دیگه آدم‌ها دارن چیکار میکنن؟ کی دیگه بلند میشه بره سر کار مثلا نقشه ساختمون بکشه؟ خب AI خیلی کارو بهتر تو محاسبه میکنه. خیلی دیگه کسی نمیره مهندسی عمران بخونه که همه اون کارا رو انجام میده دیگه. اتفاقا مثلا داشتم یه عکس بود، فقط بخاطر که حرف رو تایید بکنم، زد یه از این درونا اومده بود که خیلی خوب فیلم میگرفت و اینا. مثلا یه درون بود که بهش گوپرو وصل بود و میچرخید و فیلم خوب میگرفت. بعد یه عکس هم بود از زمان فیلمبرداری ماتریکس اولیه که بالای هلیکوپتر با دوربین گنده یه نفر هم نشسته گفته بود این جا این درونه یه هلیکوپتر و یه آدم و یه دونه از این دوربینگروها رو حذف کرده. خب این تایمش سیف شده، تایم اون یه نفری که اون بالا جابش ممکنه دست داده، ولی جابش الان چیه؟ داره درون رو کنترل میکنه، خیلی هم بالاتره. ولی ماها این مایندستی که مثل مورچه باید واسه این کارفرماها کار بکنیم طوری تو ذهنمون ست شده که میگی آقا در آینده مثلا ماشین میاد، خیلی از کارها دیگه مثلا ما استرس میگیریم که وای خدایا ما دیگه پس کار نداریم، کارمون رو از دست میدیم. خب چه بهتر، بیا برو دنبال کارهای دیگه، بیا برو تفریح کن، بیا برو یه کار دیگه انجام بده. اتفاقا این فرصت رو برای تو ایجاد میکنه که زمان بیشتری داشته باشی، چون مجبور نیستی یه بخشیشو بفروشی بخوری، بری بیشتر دنیا رو کشف کنی، ببینی چه کارهایی میشه کرد. مطمئناً تعداد کارهایی که میشه انجام داد، میشه بهش پرداخت، انقدر زیاده که من فکر میکنم مغز ماها قابلیت درک اون عدده رو نداره. مثل طول کهکشان، مثلا قطر کهکشان راه شیری، یه عدد گنده میلیون سال نوری. من عدده رو میشنوم ولی درک فیزیکی ازش ندارم. این عدد تعداد کارایی هم که آدم میتونه بکنه انقدر زیاده که همینجوری میشه. اما چرا من الان بهش فکر نمی‌کنم؟ به دلیل اینکه مثلا مایندست هم یه چیز دیگه است. مایندست من طوری طراحی شده، من طوری فکر میکنم که فکر کنم اگه کار نکنم پس اصلا آدم دوست داشتنی نیستم من. ما خودمون رو چجوری تعریف میکنیم؟ به یارو میگه که تو کی؟ آقا شما کی؟ میگه بسم الله الرحمن الرحیم، اسمشو میگه و بعدم کارشو میگه دیگه. همین. و اگر فکر کنه اون کار نباشه دیگه تعریف دیگه ای نداره این یارو. همه اینا استرس ها درست میکنه، استرس های زیادی درست میکنه. یکی دوتا نیست درستش. تعریف هایی که دیگران برای ما میکنن، جامعه برای ما میکنه، ما رو وارد یه رت ریس میکنن، میگن آقا بدو. اما واقعیت قضیه اینه که آقا به قول این فرنگی‌ها bottom line to it، تهش اینه که ببین داداش
من یه مقدار زمان محدودی پول تو جیبم دارم، تو کیسم دارم، اینقدرشو میفروشم میخورم، اینقدرشو میرم فیلم نگاه میکنم، اینقدرشو میرم چیز میکنم. ببین من خیلی از آدم‌ها شاید این امکانو اینو به این دلیل این بحثو مطرح کردم که آقا خیلی‌ها شاید نتونن از این رت ریس بیان بیرون، برای همیشه عمرش مجبورش تو این رت ریس باشه، اما این معنیش این نیست که that's the end of it. نه، این تهش نیست. خیلی مسئله اینه آقا من خودم همینطورم، همه همینجوری، یه بخش کوچیکش، حالا یکی یه ذره کوچیک‌ترشو میفروشه، یکی یه ذره بیشترشو میفروشه، حواست باشه یه کوچولوشو واسه خودت نگه داری، توی اون زمان کوچولوها یه فیلم خوب ببینی، یه بستنی خوشمزه بری بخوری دیگه، با ماهرخی بشینی و خوش باشی، یه لبی تر بکنی، یه ذره هم به این فکر کنی که بابا باد و ابر است این جهان افسوس، باد پیشار هرچه باد و باد. به نظر من چیزی که حتی من لرنینگ و آموزه‌ای که از این حرفامون گرفتم این بود که یک واقعا جدی نگیر. 2 مهم هم اصلا نیست بخوای جدی بگیری. 3 جدی که نگیری تازه شروع میکنی به فکر کردن. جدی گرفتن. آره به جدی گرفتن و بعدش تازه بتونی از اون سختی هی افتادن تو آب لذت ببری و بعدش هم سوارشی برونی. یعنی شل کن داداش، شل کن که از شل کردن جدی بگیری و نه ترس شل کردن. آره این کاز استرس نشه برات. عالی عالی. آرش داریم نور رو از دست میدیم. من خیلی نگرانم که تصویرمون هم احتمالاً سیاه بشه و 1.5 ساعت من با هم قشنگ گپ زدیم. من جدا خیلی بچه‌ها من از موقعی که اینجام با آرش راجع به هر موضوعی که بگین حرف زدم و ای کاش اون موقعا که داشتیم صحبت می‌کردیم میتونستیم اونا رو هم ضبط بکنیم، ولی باز با هم صحبت بکنیم 100%. اصلا من واقعا دوست داشتم راجع به این داستان کمپین وکالت نمیدهم و میدهم و اینا هم یه صحبتی بکنیم، هم راجع به داستان کارناتی صحبتی بکنیم، هم راجع به بحث موزیک صحبت بکنیم، ولی تاپیکا زیاده و اگه شد آنلاین با هم صحبت میکنیم دیگه، چون من که یه شنبه دارم برمیگردم و حالا اگه شد باز با هم صحبت میکنیم و بعدش هم تو که باید پاشی بیای کانادا پیش ما دیگه. آره حتما، باعث افتخار ماست و حتما هم دوست دارم. کانادا نرفتم تا حالا. میای شل کن میای. آره ما شل کنیم. آره آقا بسی مشتی هستی، دمت گرم آرش. مشتی هستی، مخلصیم.